هلا لا لذت چرا ما میبرم شما فقط سر که فیلم شده عکس توش جا چرا ما منو بینه چاشم خالی اما بی تو جگر تو ممنده جای تو بیبی چه احساس ترک بره والا دیق میشه دیق میشه نه دیق میشوم تمیز اگر این تصویرها به نمایش میلم که شما باید اینجا سیل که لذت ببرید رقم از ملی زندگی 2 روزه میگذره دیگه با ما باید دلاییشونو می اینا رو میگه هزارستان هزارجات بخیر یا علی مدد طرفی آموزم هوام که خیلی خوب شم به گرمه که نزدیک سلام و درود. اندیم در یک آبشار بهترین آبشار در جاغوری هست. این همین جمدیم جایشم خالی دیگه یال با ما باشید که بوری خوب خان دیگه هزارستان زیبا دوست دارم دست درد نکنه. مورسنگ اوه چقدر ماهیه بینید دوستایی که ماهی ها را ماهی میبینید ماهی ها را پایید برو بخیر ده گیر دو برید خواه زیاد تیز نرید بچه ها چطور جاین؟ رایده نکرد ای ما کرمیش دارم یادش بخیر در دوران کودکی اینجا میمادیم چه جالب بود اینی منر تمگه نزدیک مورسنگ فهمیدی؟ لات اینیش میده حمام کنی حمام کنی؟ میخوای حمام کنی؟ این سنگ بقه فرار نه از خرچنگ بود این او را تک فدای قدرت الهیشونو می اینا رو میگه هزارستان هزارجات اینجا جای تفریحی هزارستانه که در هیچ جای دنیا در امریکا در کانادا در استرالیا در هیچ جای دنیا همچین جای طبیعی دست نخورده خدایی وجود ندارد ولی واقعا یک حقیقت است دیگه عزیزا من این تصویرها را برای شما در نمایش میگذارم که باید لذت ببرید چون شما دوست دارم بچه ها دو طرف باید این همی سنگ ها خودشان طلای نقره هر چیز که شما میگید هست دیگه یک لحظه باید اینجا لذت ببرید تنفس سایکو هوا را سایکو اوکی بینین دو عزیز خوش آمدید در برنامه ما در هزارستان این قله ها که میبینید سنگ ها هم طلای هم نقره هم زلوره هم پول هر چیز که بگم تنفس دست نخورده طبیعی خداوند جور که در می رقم اینا همه چیز در هیچ جای دنیا کانادا امریکا استرالیا در هیچ قاره افریقا همچین جایی مقبول و زیبا نیست و تمیز اگر این تصویرها به نمایش میلم که شما باید اینجا سیل که لذت ببرید رقم از ملی زندگی 2 روزه میگذره دیگه با ما باشید در ادامه جای هزارجات را برای شما به معرفی میگم اوکی کام لیتس گو اوکی جامده هزارستان خوش تنده هزارستان خوبه یا اروپا کجاش خوبه هزارستان خوش تنده نه ما متخم اینجا بسیار خوش آینده نه بچه‌ای بریم به طرف پایین برو بخیر ده گیر دو برید خواه زیاد تیز نرید بچه ها چطور جایه؟ میلاد؟ خوش تمده؟ عالی عزیز که شما نگیدی فیلم بردار کی بوده
خب چطوره؟ برو سر بلی خود. نه لبی دریا ماهی روش می‌بینید ماهی مارسنگ اوه چقدر ماهیه ببینید دوستان که ماهی ها را ماهی می‌بینید ماهی ها را دیدن ولی خوشگله اینه اینجا بیا بیا سگ مبین چطور ماهی ها خوش تنده اینجا خیلی ماهی های جالی ببینید داره سگ بیگرک دنش گفتی؟ نه او تاسه گرفتن و لخشم فران هوا هم خیلی کمه امسال نه اوکی بریم پیشتر کم چطور سر بالا بریم یا باری هزار است و اگر شد به فصل هلال گوبارو اگر شد به فصل هلال گوبارو اگر شد او بیا باری هزار است و اگر شد به فصل هلال گوبارو اگر شد با فصل هلال گوبارو اگر شد بله اینجی چی گرفته بولای؟ ولی تو فرار نکن حیف میشه قدر بلند نکن آره شور نکن فرار نکن فصل انگور دوستا اینه تصویری از انگور هم در حال رسیدوه دیگه تقریبا میرسه در این زمانه ببینید طبیعت خداوندی را واقعا لذت ببرید از اینجا چی مونید دقیق با خودت سخت میگیرید باید لذت ببرید از این فضا و مکان دنیا دو روز است نمایش بگذارم برای بینندام سر کنه لذت ببره از این زردالو گور دور که هست خوردک نمیشه عکس توق میتونه چطور بردون چرا ما منون بزش چطور نشان نمیدید ما جایش نشان بهترین فصل زردالو بهترین زردالو
بخرم اینه هلا هلا عزت چرا محمود رو شما فقط سر که فیلم شه عکس دوشجان چرا محمود رو منه همو بین جان چطور از دردالو با خوش تلده؟ سربالایی یک ذره زردالوها را دیدید دال مریم در جان انگورا سایکیت بیخ انگورا رسیدم از انگور سایکیت چی رقمش درسته و نه انگورا هم در حال رسیدوی هستند این انگورا بچه بیا این اینجی از بس زردالویه که ایران بومید از بس که برباره باش مایک ما آف بود آن کردم این حال آن شد مایک ما آن شد اینه لذت ببرید از زنجیر فضا را ببینید عزیزا چی مکانیه چی یک جایه یا علی جایه ببینید به به اوکی سربالایی یک دره جال موریم در جان انگورا اوکی خوب بالا جان بهترین تاب هوای همینجی نه؟ ولی فعلا نره بهترین تاب هوای جاغری خوش گذشت برید؟ خیلی خوش گذشت چند مدت اینجا بودی؟ فیکس 3 ماه 20 روز 3 ماه 20 روز این دفعه برید که دلای تو آو میشه بده جاغری ولی امور رقم باز یکی پس زردالو رو خلاص کردیم تو رو خلاص کردیم دیگه فعلا دیگه چندان میوه هم نمونده ولی باز هم دیگه خب جاغری دیگه یک هوا دیگه داره خب بلای به خاطر از اینکه تو این دفعه اینی دور روی چرخ میدی تو یک کم عقب بر کامرمن همه چیزه به خاطر از این دفعه یک توته جگر تو مونده جای تو بیبی چه احساس تیره بری والله دیق میشه دیق میشه نه دیق میشوم آره دیق منه دیگه خدایش دیق منه بازم از تو خوبه دبی یک کم راحت تره هم درفته زودتر میشه اگر در اروپا باشه اروپا واقعا من روزار تسرخ تیر کده به قول وطنی های گاومرگی ها را تیر کده شما کم کم دیگرهاش پخته میشه خب تشریش نکن بله موتر هم از دبی آورده یا نه؟ نه بله موتر هم دیگه واضح کلیش؟ دیگه ما فکر کنیم این از دبی آورده کارا است تو همیه نه؟ آره واضح خب شما چیز کارای از این منید او اشتین گذیر چنین میلیم موتر ما ژاپنی اشتریش مو سمتراس میچینی سمت چپس اینا سمتراس هم مثلا ژاپنیه بیا کامرمن اینی اشترینگ از این شما از اینجا واز منید بیرا واز منیم آره دور میشین اشترینگ چند منید در دبی خب چطوری از کار راضی ده اونجا خوبه آره خب خدا شکر خداش باز یک خوبی داره که تو همیشه چی منی باید طرف همی آزاده میتی 4 ماه 3 ماه بای راحت بشیده اینجا آره کامرمن از این طرف دیگه خو اینمی خول سایکو واقعا در دبی شما میرخم جای درید یا نه نه بله دبی تا جای قدان میشه تا جای سرسبز در دبی اجنیه بهترین جای بهترین جای بهترین با هوار داره آره دیگه ما واقعا خیلی لذت بردیم شما بعد دور اینی طرف سایکو واقعا طبیعت خدادادی نه یک جالبه یک لذت بخشه که بیخی دیگه سالهای وقت که بود اینجا خیلی آمیماد نه تو بودی در زمان نه؟ 3 ماه پیش ما آمدیم مثلا موتر رو اینجا استاد میکردیم آب اینترنت مسیر نمیشه آب تایی منر بوده اونجا برو دیگه یعنی 2 ماه آخر کسی به خاطر چیلا و دیگه او کم شد خیلی خوب بود اینجا
دوستان عزیزی قله هار که میبینید سنگا و لادواره یک دست نخورده خداوندی واقعا بهترین جای دیگه لذت بخشترین جای در کشورهای خارج که هست. برای رقم جایا اول همین نداره که کم نما داره چه موری خیلی جای را کرایه منه اونجا چکر میگیره یک قهوه مخوره یک چای مخوره یک شام میشه واقعا اینا طبیعی اینجا یک لذت خاص خود داره نبوله؟ همونطور بالا دیگه تشکر با ما باشید در ادامه ویدیو اوکی اینهاش خوش شدن دیگه باش یک پروف کردم اونده بیننده سعی که لذت ببرید عجب رسیده واقعا جمع شد اینا بر از ما آمدن شد تهیه هستم چند روز پاس دیگه خشک میشه بخیر محروم در اخسیل دیگه باید شما نوش جان کد فقط هم خود جرات کنید که بلیت کد باید داغلا از ما که ما این بار همهش جمع کده محروم دیگه جرات کنید که باید نوش جان بیتنید لالا جان این میاد تهیه هسته دیگه با ما باشید در ادامه thank you very much یعنی کشته ها کسته بلده از موشته دیگه سعی در حال آماده شدن در حال تهیه میشه باش تصویرش بلدهش نشو بدیم از یک دمینه ماشالله چیه کشته های سیخانه اینا شیرین کشته های شیرین بلده از مو تیار شده دیگه در حال خوش شده بخیر تا یک ماه دیگه دو ماه دیگه که مو بوری اینا دیگه آماده میشه که قنجقه خول علای چیز کار کنی پوشت که ده بوبرین ده او ملگای گرمسیل و یخسیل آره لالای اینی هم کشته های هزارستانی هست هیچ خوابو خشک میشه اینیش هم خوش شده باش یکنیش پروف کنم قربانی از این دستا که کشته ها را آماده کرده بلده از مو دست در نکنم ما پروفنم همه بلده از مو آماده شدم جمع کده معلوم فقط شما جرات کد بلیت کد باید نوشجان کد اینجا آدم واقعا صدقه از این دستاش نکه این ده هزارستان همچون چیزهای جور میشه که نام در خارج اونجا استفاده میشه واقعا دیگه هزارستان زیبا دوست دارم دست درد نکنه تشکر از تماشای این ویدیو سلام و درود خدمت شما دوستان عزیز خوش آمدید امروز در برنامه مود در سیخانه یعنی به معنی از یک اینجا سایه نسبتا نه بوله جان دیگه در منزل بوله میم جایشم خالی بسیار گموت مور خدمت کده تشکری منم قدردانینم بهترین ننبوچه نیش پیاز بهترین باغ زردالو و میوه های مختلف اینجا وجود داره خوبه که خوشبختانه آب داره دیگه تشکری منم از بوله من کستم امروز 20 جولای 3 روز وقت مانده مرا در دبی دیگه امروز هم موریم در سرتو اونجا یک مسیر یک ویدیو بلده دوستان تهیه منیم دیگه بوله جان چطوری قدر و هوای جاغری؟ الحمدلله بله اولا بسیار خوشم دید منطقه از ما در جاغری در سیخانه انشالله که بلدهشم خوش میسرشه دیگه جاغری جای خوبیه فعلا هم فصل میوه فصل زردالو دیگه خلاص شده زردالو امیری و مثلا کم تقریبا فصل آلو بالو میشه فصل کم فصل انگور بهترین انگوره تشکر دیگه شما بسیار خوش آمدید ما هم تشکری می‌کنم که خیلی مهمان نوازی کردید جهان سپاس امیدوارم که یک روز بخیر در بلژیک باید ما شما را خوب مهمان نوازی کنیم کلی اروپا را چکر بگردانیم ان شاء الله دیگه اینمی زردالو واقعا در هیچ جای دنیا پیدا نمیشه اینا کامرامن بگیره می فیلم را سعی کن بهترین زردالو دیگه تا با هوا اینجا اوکیه بهترینه دیگه از زردالو بله بخی در طرفای استرالیا سودان در دبی اینجا خوب بسیار مره از اینجا مثلا مشهوره بخی زردالو امیری دیگه امیری در نام مشهوره بسیار زردالو خوب شم هست بسیار عالی اوکی بیننده با ما باشید تشکر بوله جان موریم بخیر ادامه بدیم در قاف قلم موریم اینجا در ادامه با ما باشید
چطور خوب بخیر سلامت خوش خیرت جور بخیر سلامت وی رشته بده امروز یا نه وی سگ مسک عینک دیدی چیم کده ایده بود احساشی چرا عینک دیدی چیم کده گرمی است خاطر آفتاب نه وی نیده من با میل خدا میریم ما بریم یک وقت سیرتو از راه خو بعد از اون میریم بخیر کابل همه چی منیواره یک خاطره بگیریم آتیخ سانه جاک جا اوکی سه سلام و درود امدیم در یک آبشار بهترین آبشار در جاغوری هست این همین جمدیم جایشم خالی دیگه یال با ما باشید که بور یک خوب آبازیک میامتین جان امدین جرا فهمید اما دید غرغر ها رو میشونید این شرقه رو میبینید
غرغره هاش میشونید با ما باشید در ادامه ویدیو بینید و عزیز لذت ببرید از این فضای جاغوری جان واتر فاقره بیا بینید آیدید بسیار خوش آمدید به آبشاری جاغوری جان بسیار یک جای very nice beautiful جای است من میشوم و تو ایمان یم نخیه جاغوری جان چه یک آبشاری داره من میشوم و تو میشوی و من بالا آمدی very nice نه نمیدسته هوا که خیلی خوب شه اون گرمه که از این گرمی پیدایت نمیشه در اروپا جایشم خالی
برای مستقیم برو یا مستقیم برو. خب مستقیم سربله نه؟ آره رایکلوه. مستقیم در کلو برو میشه. اوه فامیل ما. مکنک برای در سربلگیان قویم نه؟ آره جول رو زیاد بگذید دوستا نسبت به اون طرفانه زیادتر بریگ استفاده میشه. بخیر یا علی مدد سربلگی